بتنه آرایه نبزختی جان روانی نی خبری نیست نی خبر بری نیست بدش کنی برای مشکل دارن ایره خبره یه حال هوا عوض کنی نی خیلی خبر مزانی خبره میاد زانی خبری کلو الاخ دیونه روانی خبری کلو بعد خبری کلو بعد يفتح من او الان روانی يفتح من او بعدش يراه هتكني تو بعد بامیر حواس بدبختی چند سالی مکنی نتنو ایره بازار از بس که برایزوی دنی تر باز دیونه روانی باید گریشیه کم حال هواش روی روی بعدش يراه انا هتكني نه ایمان محمد مازو مسا پلیسای خمم ایالش نه دارین ایالش بدبخته نیش که اونی که مغوری بشو داشتن این رو فیدا فش نیشوره ایره بازار حال هواش عوض نی بود هواش عوض می‌کردی دیونه روانی نی خبری نیش خبره کلو هذا راسك اللي بالي كله ده خبري كله بابور نی خبری شو به دوار سمر ایره نه هست خاطر ایال من ابوی بس شوشری من خسته و همه دستی خبره کم حالا وام روانیه خوش روانیه رزم او یه بدبختی اصلا میانی نه یه خرارم مو ایسا محمد مازوب شو نه نیتاری دفت کنی خب هم بیره نو اینا من دیوونه نیست یه چند افسرده و بیده یه زایشینه به یه زاز ظلم میزنه نه والا دیوونه و بیده خواهده و کوی غین بلی نیست باید رو گفتم روی بلیش یه ره والای چیز الان بدبخت میکنی الان بیساره میکنی ایره واسه بعدش گناه داریم بعدش کششتشو میکنی باید شفات تمیز کردم محمد سیکو ایسا و مسان همون کردم همون کردم لباس تمیز کردم تبرد دل خدا بسکو بخو خو دایم خو نمو سر زندگی مو خب بتنه آرایه نبزختی جان روانی نی خبری نیست نی خبر بری نیست بدش کنی براتون مشکل دوری بای ما مشکل چه دارم ولی سینه پای ولی ایدم دقیق بزن تو چکری میبری سم ولی پای زار دفعه بزنی این تکون نیخرم میشه مواظب اعلام خانم الا خلاص بعد دیونه و بید روانی و بید زید و کو خبر سی بار رو خبر رو بیفتن ابره میره خاله خمرم بجردیم نه خمرم خمرم کنار رودخونه بشینیم چه کنیم نه خمرم من او شنا کنیم مامی اینو غرق و بویایتی شو هیچیش نیست اینو واسه این میره ولی تی او نیم نه نخواهید نکنی بریسی الان مثلا میگه که تا میتونیم بشینه نخواهم داشته بشینم نخواهی شو بلش کن بله امار چون میخوام کنم شو ایاشا بابا خانم آزو شو اسم محمد منخم حالا نکن کار فکری تو مشو کن خبر شو محمد اون روز هم لباس اینه چه شوی لباسش شروع شدم مادرته لباس دید خبر شو کلا ایاشا خبر کولو حال هوامو عوض ایاشا بودی خدت کنی نشان حالا با دست کلافو انا بخوت حياتي بعد تكني نه يولي اصلا فهم محمد و عیسی و دیونه و بید روانی و بید خبرش کنو اما سیکو بچه رفته تپاسی ببسته میگه نه دلفی نه هیچی خارم چه بده کشتیش از بس زیدی تکنی بیش کو ولی خارم چه دیده حالا سیکو هیمان به مو بی اترام میکنی ما اترام سنت دوریم چه ما تری موسم بیا یا شبای ولی کولو کولو یه خبر میشه دایی تا حال هواش عوض بوده ته خسته الان محسن كنا داري محسن الان كل شيء تجذبني بني طبعا ما شفتهم بيا بعد يا كنا بني انا الان راح على محسن يا دكتور محسن جاي من الروانين انا بني برد اورو ها طب برافو
اگر رفتی دیره همه یا جای من خسته شد میخوام دیره محمد این مادر بزرگ تو تلی سمتی ها مادر حالت خوبه؟ سیره نشستی می برده بری بری طبعا اونو بشینیم بری خرسان بری هم برای یه زب جردی حالا وقت روز بوده از بس برای بری سیده خواهد همه که مادر تو مگه چی؟ دیوونه نه داریم با این کور فکر کنی میرو صاحب نه یارو نه تو اصلا برام اونم چی کنم سای داریم بعد دیوونه نه با این کور ایده واسه اصلا مادر که خیلی ازش کنه هر تابوت میبره چیزا معنی کنم تعامل کنم خب با این کور تابول میشه تا یه بار حال هواش واسه این یه جای بولیش وقتی ببینید خود کشی کنه یا میخه پرت وقتی کنه حس و محمد حس آقا عیسی حس ده خود ایسان خون برامون پاسگام عیسی شیفت دویدر یا با میخوام شیفتش که ممکنه برم تعهد بره چیزی این نه تمام جام وسیله تعهد بره میخوام تعهد برام چه ایده هیچ حقی ندارم ایسان نسبتی میدونم با این خانم نره اولی تو خلاف سیدیه باشه نه این هیچ دانی نه وقتی سلاش مدستی منی محمد انا چی با این هی نرو باری بار مکو ابونی نه فراری که دست بره چطور فراری کنی وقتی ما مواظب شیم؟ ایمان مواظب ایده واسه چیزی اصلاحاتی نباشه دفعه بهتره؟ دیوونه نیست یه کم افسردگی جفتشه یه هفته که باش در بخری بهش مراقبت کنی حتما خوبی بود اینو با سریم تاپاسی ایزدنی بود برش ایزدنی هزار تا بلا و سرشی بری خرای دونو با قضا با این چیزا ما الان با ایسان برو من پاسگاه تعهد این چیزا مزام ببین نه بود تا من بیام حساب اعلام خانم رفتار غیر طبیعی ناره اعلام خانم فقط که افسرده و بیری فقط به یه تا ظلم میزنی هیچ کاری انجام نیده که برخش بوم او یا برای دایده این تفیه این جدی کار نکنی آه خب و من زینته این همسر سابق که این چیز نیسته باشه چیزی دارم نه چیزی تونه نماکن چند دو میرم والا با قرآن میرم برا زندگی برات مادر تنبرد شدم را بریم ما تکونی همه خیلی نسبتی باشه ری اصلا چی خیلی یه این چیزی میره این یه قرضینه که این مال برای دیگه با خاطر چیزی زینه دیوونه و بیبی من باید بیام مراقبتش کنم تو اذیتش مکنی مراقبت پیشش من خوابایش این الان روانی تعبودی شده با مسئولیت خود با امضا کنید یه ما یه مشکلی هیچیش نیه میخوام مسئولیت چه جردنی جرم برم اجازت شوی مسئولیت چه جردنی میرم خواهشان دبرم مادر ما بسی کنیم یا مادر دا بسی کنی بیا کو تا خود مادر ما الان ما خنده را خوب کنیم مادر چند دیگه نیا قلب بکنیم نه تو نه مادر تو دیوونه روانی نه به ایشون یه مشکل برایگان تو برای تو دیونه برایگان جردن مادر خیلی گوچه برم من زمانی رم پاسگاه تعهدیم چیزا با بیا تعهد بده نباید بیایی رو تمام جا هستن نه آقا این حرفا هم نیست با اعلام خانم نروید محمد این باید هم دیمان دسته آوردی یا ایره من تلاق نسیر برای زنی بسونسی خود نه چکنم محمد اقایسان هلا نومری هر جا مادر بزرگ پدرت این نظامی بود ایسان داخلش کشه نرسون و مگه هلا بود محمد چطور اقایسان زنگ زوی تکنی هدایا یا ازا چیه؟ یا خود درسته کن چی لعوردم یا چی لبه؟ اوسی چی لعب بنسید با بردارید کامل اینش کن خود بشک خوب چی لعوردم؟ خوبه بسپا
دارن ایرو خبره یه حال هوا عوض کردی نه خیلی خبر میاد زاینی خبره میاد زاینی دایانی خبره نیست دارن بس چت خبرن کولیت کنم ولی خانه اعلام بریز این نجران نبو ایما هممون پشت تو بله نیکنی داد تو ولی سرپا ماشی اومد ماشی من محمد بیا بجرش تا خون ببینش کنم آقا زمادان بلندی باسن دیگه خیلی اینا مسیو مال فردا برو الهواری با صبر یه سفری بریم بابا زیر نیا قبل که میاد جا کنیم بری بیتون مثلا بخدم نه به قبر نه با تو نمیرو اومدم میرم گفت چی دیگه نیخواین بورین نه آخه ولش کنی یعنی چی نه بسو
ولا ده میگم مثلا موضوع خوبه اینو ولا ده میگم واقعا روزمون رو ساختیم ای شبمون هم سازی بخوبه شب هم سازی نشه ده میگم بدن لذت و یکم اعلام حالش نه خوبی گفتیم بیایم یه تنوعی هم بو هم خوبه بازم خوبه عزیزم اعلام بهتری حالا ان شاء الله که بهتره چرا خیلی تحصیل داشته خانواده هاشمیان سریو بلند شما توری برین؟ آقا کلن همیشه توری برین یا فقط دوشنبه ها؟ بچه مواظب بود پریسا محسا بلند بچه هستشون نزنید Bluzinho, tio. Hebben we hem top? جا خوبی هم نه؟ عالیه ها ایران موضوع ما که چی؟ اونا که نیخوا بایی نیجیبونش من او قبل ما سیبون شده بله بزن اصلا ایزا یک جای وحشتناکی بود داریم بالا دور بزنیم بسامت مواظب اعلام فاطمه مواظب اعلام تا برگرده فاطمه مواظب اعلام تا برگرده اینا خواهد داریم بالا دور جور یک جا مواظب اعلام بود
واقعا با آفتاب تو طرفی آفتاب من بالا چقدر؟ یه ساعت اصلا اینجا اون کمر یا بالا من آه محمد نه البته بالای دور بزنیم این خیلی قشنگه آبشار اول آتیشگاه یکی از زیباترین جاها در چهارمحال بختیاری. محمد عزیز محمد سنگ انداز. محمد به گردیم نه؟ پیچم ها؟ پیچم شکست یا نشکست؟ بیشتر پیچ وقت انسی خیلی وقت کویش انجیلی؟
انجیر داری؟ انجیر نداره داره انگار کوچیکه فکر کن یکم کوچیکه نه آبشاریه یا مینی آبشار به نظرت؟ آبشار ها من مواظب بود محمد ای بر برا ای بر آقا سمازه بود چه ساختار عجیبی یو محمد یو سکو یه چوبیه سکو براتش سکو چوب بردکونه لشته سکو نه دوباره سکنیم من مواظب بود چقدر درخت بزرگیه وای یا امام حسین یه آبشار دومیه محمد بالاتر میره ولی نیره این بالا باید بریم پایین در ولی ایره خیلی جای خوبیه این قسمت کولر طبیعی هستن نه دقت کنی رو آب میزنی رو صاف کنیم نه تا چند دقیقه بشینیم اینجا بریم 7 تا ها ها من تا تموم بشکنم فیلمم من سه دوربین که تا تموم کنم فیلمم خوش گذشت امروز